ماجرای علاقه شدید سیاستمدارا، دیکتاتورا و تروریستا به فوتبال چیه؟ چرا بن لادن باید لباس تیم آرسنال رو برای بچه‌هاش کادو بخره و اینکه چه کسایی قرار بود دیوید بکام و مایکل اوون رو تو زمین فوتبال به قتل برسونن؟ تو این ویدیو قراره ببینیم که چرا دیکتاتورا انقدر به فوتبال علاقه دارن. داستان فوتبال و دیکتاتورای اسپانیا و آرژانتین رو میشنویم و یه سر به ماجراهای بن لادن و فوتبال میزنیم. جالبه که بدونیم ژنرال فرانکو میلیون ها دلار پول رو برای چی ریخت پای کهکشانیای رئال مادرید. بعد از پایان جنگ جهانی دوم بیشتر رژیم‌های فاشیست در اروپا خب از بین میرن، یه دونه اما میمونه، رژیم نظامی ژنرال فرانکو در اسپانیا، یه حکومت نظامی که به خاطر همکاری با هیتلر و موسولینی تو جامعه جهانی بسیار منزوی بوده. اما فرانکو کلی روی فوتبال سرمایه گذاری میکنه تا با استفاده از فوتبال یه تصویر متمدن، پیشرفته و محبوب از حکومتش به دنیا نشون بده. شهر بارسلونا اما از قدیم، یعنی از دهه 30 میلادی، از دوران جنگ داخلی اسپانیا پایتخت کاتالونیا بوده. کاتالونیا یه منطقه خودمختار تو اسپانیاست با 4 تا استان. جمهوری خواهای مخالف ژنرال فرانکو هم تو این بارسلونا جمع شده بودن. اتلتیکو بیلبائو هم یه تیم دیگه اسپانیاییه که مربوط به منطقه باسکه. اونا دیگه از قدیم جدایی طلب بودن. فرانکو میاد چیکار میکنه؟ میاد باشگاه رئال مادرید رو، یعنی سلطنتی های مادرید رو، یعنی تیم پایتخت رو پرورش میده تا نماینده ایدئولوژی فاشیستی خودش باشن. یه سرمایه گذاری سنگین دولتی میکنه، پولای هنگفت خرج میکنه. فرانس پوشکاش افسانه‌ای رو میاره به مادرید مثلا. با همین کارا 5 بار قهرمان اروپا میشه از 1955 تا 1960 پشت سر هم. خب حالا حال ژنرال فرانکو رو تصور کنید بعد از این قهرمانی‌ها. مدت طولانی اروپا از کشور و حکومتش تصویر منفی نشون دادن. حالا تصویر شادی مردم اسپانیا و قهرمانی‌های رئال مادرید پشت سر هم 5 سال تو رسانه‌های جهان دیده میشد. خب فرانکو از خوشحالی با دمش گردو میشکن دیگه. رژیمی که به خاطر جنایت‌های فاشیستیش تو دوران جنگ داخلی اسپانیا و همکاری با هیتلر و موسولینی توسط اعضای سازمان ملل طرد شده بود، حالا یه تصویر از یه ملت متحد، پیروز و با شکوه رو به دنیا نشون میداد. داخل خود اسپانیا هم هر وقت نارضایتی از رژیم زیاد بود و مردم دنبال ناآرامی بودن، اون چیزی که به کمک فرانکو می اومد پخش بازی‌های رئال مادرید از تلویزیون بود. تعداد زیادی از مردم سرگرم و مسخ بازی‌های رئال می‌شدن و خب فرانکو از این ماجرا بهره برداری‌های خودشون می‌کرد. آرژانتین هم همین وضعیت رو داشت. ماجرای آرژانتین مربوط به همون سالیه که ایران برای اولین بار تونسته بود بره به جام جهانی. تیم حشمت مهاجرانی و علی پروین و ناصر حجازی و ایرج خان دانایفرد و بقیه. سال 1978. آرژانتین تو دهه 70 میلادی یه دیکتاتوری نظامی دست راستی افراطی داشت که وحشیانه با کمونیسم مبارزه میکرد. کلی هم جنایت انجام میداد. با همه این حرفا تونسته بود میزبانی جام جهانی 1998 رو از فیفا 2 دستی بگیره. چجوری؟ احتمالاً کلی پول خرج کرده بود. شاید همونطوری که قطر میزبان جام جهانی شد. خورخه رافائل ویدرا، دیکتاتور کودتاچی وقت آرژانتین، برای خود جام هم 520 میلیون دلار خرج کرد. رقم بی سابقه تا اون زمان. جام جهانی بعدی 1/4 این خرج داشت. از اون طرف هم خیلی شیک با یه آژانس تبلیغاتی معروف آمریکایی قرارداد کت و کلفت بست. برای چی؟ برای اینکه چهره اون حکومت نظامی وحشتناک رو تو رسانه‌ها پاکشویی کنه، خونشوری کنه در واقع. و میدونید چی خیلی دردناک بود؟ همون موقع که بازی‌ها داشت برگزار میشد تو استادیوم‌های آرژانتین، یک عالمه زندانی سیاسی تو سلولاشون و تو اتاقای شکنجه و اردوگاه‌های کار اجباری داشتن صدای هیاهو شادی مردم تو استادیوم مونومنتال ریور پلات رو از دور میشنیدن. این حرفو بعدن چند تا زندانی که جون سالم به در بردن گفتن. خیلی تلخه دیگه. خب جام جهانی 78 آرژانتین به عنوان یکی از بدنامترین دوره‌های رویداد بین‌المللی ورزشی
شناخته میشه. چند تا مثال دیگه از این مدل سوء استفاده‌های حکومت‌ها از فوتبال در اروپا و آمریکا وجود داره، اما می‌خوایم یکم رو نقشه بیایم نزدیکتر به خودمون. با ایران کاری نداریم، نه با داستان تاج و پرسپولیس کار داریم، نه با داستان استقلال و پیروزی. درباره حضور احمدی نژاد تو اردوی تیم ملی فوتبال و چه میدونم دستبند سبز علی کریمی، مهدوی کیا، نکونام، شجاعی، کعبی و نصرتی هم صحبت نمی کنیم. میخوایم بریم یه سر به بن لادن آرسنالی بزنیم. قراره ببینیم که غیر از دیکتاتورهای شناسنامه دار که رهبر یه مملکت هستن، تروریستا، بنیادگراها و گروه‌های نظامی و شبه نظامی چرا انقدر به فوتبال علاقه دارن. اسامه بن محمد بن عوض بن لادن، بنیانگذار گروه تروریستی القاعده، متولد ریاض عربستان، مغز متفکر حمله با هواپیمای مسافربری به برج‌های دوقلوی آمریکا در 11 سپتامبر 2001، یکی از خطرناکترین تروریستای جهان که خب سال 2011 در یک ویلا در پاکستان کشته شد. اما 17 سال قبل از مرگ فجیعش 3 ماه تو لندن اقامت داشت. سال 1994 چیکار میکرد اونجا؟ با طرفدارای خودش، با مسلمونای تندروی توی انگلیس و با اعضای شبکش و البته با بانکدارا و سرمایه‌دارا ملاقات میکرد. اون وسط ها اما تفریحش چی بود؟ دیدن بازیای آرسنال تو استادیوم. همونطور که تو کتاب فوتبال علیه دشمن نوشته سایمون کوپر و ترجمه عادل فردوسی پور اومده، بن لادن اکثر دوران عمرش غرق در فوتبال بود. این دوتا پاراگراف رو با صدای خود عادل فردوسی پور بشنویم از کتاب صوتی فوتبال علیه دشمن. بن لادن در اکثر دوران عمرش غرق در فوتبال بود. در واقع این فوتبال بود که او رو به سمت بنیادگرایی سوق داد. در نوجوانی در جده عربستان او یکی از چند نوجوانی بود که با تشویق معلم ورزش سوری مدرسه بعد از اون در مدرسه میموند با این وعده که بتونه فوتبال بازی کنه. به گزارش استیو کول در مجله نیویورکر در دسامبر 2005 مربی سوریه‌ای خشونت خاص منطقه رو به اونا آموخت. علاقه بن لادن به فوتبال مانع از اون نشد که درگیر کشیدن نقشه کشتن بازیکن‌های تیم‌های آمریکا و انگلیس در جام جهانی 98 نشه. اما پس از سفر به لندن به دوستاش گفت که چنین شور و عشقی رو در میان هواداری فوتبال هرگز ندیده بود. بله، بن لادن با اون ظاهر متفاوتش، با اون ریشای بلند و لباس عجیبش و با اون تفکرات بنیادگرایانه سوپر تروریستیش دیوونه و عاشق فوتبال بود. روزی که داشت از لندن برمیگشت به عربستان، رفت فروشگاه آرسنال و برای 10-20 تا از پسراش یادبودای تیم آرسنال رو به عنوان سوغاتی خرید. اما عشق و جنون تروریستای مثل بن لادن به فوتبال 2 تا رو داره. یه سمت سکه حضور تو استادیوم و خرید یادبود تیمه، روی دیگه اما خشونت و تروره. اونا فهمیدن که فوتبال یعنی روابط عمومی و تروریسم هم یعنی روابط عمومی. هدف تروریسم ایجاد بیشترین ترس و وحشت با کمترین تلاشه. و خب چه جایی بهتر از زمین فوتبال؟ یه حادثه کوچیک کنار زمین فوتبال در سریعترین زمان ممکن تیتر اول رسانه ها میشه و پیغام تروریستا رو به ارزونترین و سریعترین شکل ممکن به کل دنیا میرسونه. به خاطر همین ویژگی‌های فوتباله که یک گروه فلسطینی سال 1972 در المپیک مونیخ 11 تا ورزشکار و گروگان اسرائیلی رو کشتن و میلیون‌ها نفر در کل دنیا به صورت زنده این کشتار رو دیدن. خب اون موقع بن لادن فقط 15 سالش بود و دستی توی این ماجرا نداشت، اما دیدن همین تصاویر قطعاً براش انگیزه بزرگی شد تا 26 سال بعد روی یه طرح بزرگ سرمایه گذاری کنه: حمله و کشتار بازیکنان تیم ملی انگلیس در بازی انگلستان و تونس. کجا؟ جام جهانی 1998 فرانسه. 5 روز قبل از بازی بزرگ قرن، یعنی ایران و آمریکا. ماجرا از این قرار بوده که یه تعداد تروریست الجزایری که تو القاعده پرورش داده شده بودن یه نقشه بزرگ رو آماده میکنن: گروه اسلامی مسلح الجزایر GIA. اسپانسر این نقشه هم بن لادن بوده. بخشی از این الجزایری‌ها بین تماشاگران نفوذ کرده بودن. عجیب‌تر اما اون بخش دیگه بودن، اونایی که به عنوان داوطلب مردمی تو برگزاری جام جهانی از چند ماه قبل
نفوذ کرده بودن بین خدمه و برگزار کننده های جام. قرار بود به چند بازیکن سرشناس انگلیسی تیراندازی کنن، نیمکت ذخیره‌ها رو منفجر کنن و بین جمعیت نارنجک بندازن. از اونورم هماهنگ کرده بودن که در همون زمان به هتل بازیکنای تیم آمریکا هم حمله کنن و یه گروه دیگه شون یه هواپیما رو تو ایستگاه انرژی هسته‌ای شهر پواتیه فرانسه منفجر کنن. کارایی که اگر انجام میشد یه فاجعه بزرگ رو رقم میزد، بزرگتر از حمله به برج‌های دوقلو. سرنوشت این حمله چی میشه؟ یه فرانسوی الجزایری الاصل به نام فرید ملوک مسئول اجرای نقشه بوده، یه تروریست قدیمی که 3 سال قبل از همین جام جهانی 98 تو متروی پاریس بمبگذاری کرده بوده. فرارم کرده بعد از بمبگذاری. بعد از 3 سال فرید رو در حالی که داشته وارد مرز بلژیک می شده میبینن، ردشو میزنن. 2 هفته تحت نظر داشتنش و میبینن که با یه مسجد تو بروکسل و چند نفر از آدمای CIA در رفت و آمده. خلاصه روز موعود 50 تا افسر پلیس بلژیکی به اون خونه حمله میکنن و کلی مواد منفجره، اسلحه و دلار پیدا میکنن. مهمتر از اون تعداد زیادی سند، بروشور و نقشه های مربوط به جام جهانی رو کشف میکنن. همین باعث میشه که حمله به بازیکنان و تماشاچیای بازی انگلستان و تونس و چند حمله دیگه خنثی بشه. دیوید سیمن، آلن شیرر، دیوید بکام و مایکل اوون تو ورزشگاه مارسی زنده و سر حال باقی بمونن و از اون سمت بیشتر از 100 نفر در 7 کشور مرتبط بابت این نقشه دستگیر شده. 3 سال بعد یاران بن لادن با 2 تا هواپیما به برج‌های مرکز تجارت جهانی آمریکا حمله کردند و خب اون فاجعه بزرگ رو رقم زدن. بن لادن به مدت 10 سال مخفی شد و در نهایت توسط یک گروه کوچک از یگان ویژه نیروی دریایی ایالات متحده آمریکا در یک ویلا در پاکستان کشته شد. عملیاتی که توسط باراک اوباما و هیلاری کلینتون به طور زنده رصد میشد. در واقع اوباما اسامه رو کشت. رد پای بن لادن، این طرفدار 2 آتیشه آرسنال، تو ذهن هولیگانای آرسنالی باقی موند. سال 2001 اونا یه شعار جدید ساختن و تو استادیوم همه با هم میخوندنش. اونی که نزدیک کابل قایم شده اونم آرسنال رو دوست داره. اسامه اسامه. روزی که بن لادن کشته شد، آرسنال با منچستر یونایتد بازی داشت. 1-0 برنده شد. یه جوکی با این ماجرا ساختن آرسنالیا. میگن دلیل لو رفتن بن لادن این بوده که وقتی آرسنال گل زده، بن لادن از مخفیگاهش اومده بیرون، تو حیاط از خوشحالی کلی داد و بیداد کرده. همین سر و صدا باعث میشه آمریکایی‌ها پیداش کنن. اگر جوک یکم بیمزه بود بذارید رو حساب سردی و خنک بودن انگلیسی‌ها. برگردیم به رابطه دیکتاتورها و فوتبال. به نظرتون این تقصیر فوتباله که انقدر رهبرا، تروریستا و دیکتاتورها بهش علاقه نشون میدن؟ به نظر من نه، تقصیر فوتبال نیست. دیکتاتورها، تروریستا و پوپولیستا به هر چیزی که بتونه براشون حکم روابط عمومی، حکم خونشوری و مالکشی داشته باشه علاقه‌مند هستن و ازش استفاده میکنن. فکر میکنم این وظیفه ما باشه که به عنوان یه علاقه‌مند به فوتبال یه وجوه دیگه ای از اون رو ببینیم، از این درام سرگرم کننده بسیار جذاب لذت ببریم و حواسمون باشه که اگر قرار استفاده ای از فوتبال بشه میتونه علیه نابرابری، علیه ظلم و علیه شر باشه. فوتبال میتونه علیه دشمن باشه. جالب میشه اگه نظرتون رو درباره این نگاهتون به فوتبال و سیاست کامنت کنید که بقیه‌مون رو بخونن، ما هم استفاده کنیم. خیلی ممنونم که کانال رو سابسکرایب میکنید و این ویدیو رو هم برای دوستانتون میفرستید. از ته دل براتون آرزوی خوشی دارم.